بارد چه خون که دیده چه سن روز و شب چرا از غم کدام غم غم سلطان کربلا یا من جهلت العدل والصدق اين قم واتجه بالقلب نحو الحسين ثم القم رأس بسيف الهوى من بعد ان تلطم ابو في اليدين بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت حضرت ولی عصر ارواحنا له الفدا و هر کس که بگم در این عالم، این دنیا، این پهنه‌ای که ملک آقا و مولایمون صاحب الزمان هست. خب قراره که چند دقیقه ای چند لحظه ای ما مزاحم شما باشیم. اسم من علی محمد، فامیلم پاکدامن. اگه بپرسید سنت چقدره، من متولد 15 اسفند 1361، پدر و مادرمم حالا بگم دیگه، حالا که قرار خودمون باشیم، اهل یزد هستن و پناهنده آقام علی ابن مسرزا. دیگه براتون بگم از کی شروع کردم. این بر میگرده به یه تحقیقی هم که خودم کردم. کی شروع کردم رو من قبول ندارم، به خیلی از رفقام هم گفتم این حرف رو قبول ندارم. این یک لطفی الهی بگیم، انتخابیه. این درسی نیست که سر کلاسی باشه. من یادمه این اتفاقی که دارم میگم، مادر من و خیلی از رفقایی که مبدا هستن من اینو سوال کردم. مادر من وقتی که خب خداوند متعال منو در وجودشون قرار دادن، خودشون برای من میگفتن که یه شب خواب دیدم که ماه در آسمان ظاهر شده و وقتی که فهمیدم من به من حامل شدن، منظورم اینه. این لطفیس الهی. اما از اون زمانی که زبون پیدا کردم که خودم یادم 5 ساله بودم، شاید بقیه سوالام تو همین جواب داده بشه. 5 ساله بودم که اولین شعر رو یادم 28 صفر سال 1366 بود، تو خونه خود ما روزه بود، یه دست شهر یزد اومده بودن، وقتی زنجیر زنی کاراشون تموم میشد یه روزم خونه ما می اومدن. وقتی می اومدن اونجا من یادمه بدنم هم می لرزید، می ترسیدم از خوندن. بابام یه شعری بهم داد، چون می اومدن مشهد امام رضا بود، اولین شعری که خوندم یادمه این بود، مال آقای که خدا حفظشون کنه، آقای سید رضا معید، فکر میکنم تو گلهای عشق یک باشه، مصرع اولش فقط یادمه، دیگه هم یادم نیست، مال امام رضا بود. ای ابا سلط مرا بگذر و تنها بگذار. از اون موقع همه جا رفتم. اینو میگم برای اونایی که میخوان بدونن، خیال نکنن ما اینکه اینجا نشستیم الان داریم با شما صحبت میکنیم، داریم با شما حرف میزنیم، همه کارامون درسته. نه، همه جا رفتم. شوخی های بچگانهی که فکر بکنید داشتیم تو مدرسه، همین الان. ولی یه چیز یادمه که از همون اول عشقم این بود که برای امام حسین بخونم. خیرا قذف فی قلبی حب الحسین و حب زیارت، چه مایه‌ای، چه لطفی از حق. ما محبت امام حسین رو خیلی کم گرفتیم.
برای هیچ کسی هم از اولیاء خدا چنین امتیازی نیست. این فقط امتیاز حضرت سید الشهدا است. کربلا رفت در اون معامله با خدا. یکی سرش اینه تا خدا به اینجا که امام صادق بفهمد خدا به هر که اراده خیر کند قذفه، کار خودت نیست، میندازه تو دلت. یکی حب امام حسین، یکی حب زیارت امیر. الحمدلله رب العالمین که تا حالا این طور بوده. ایشالله بقیهش هم شما دعا کنید که آقا امام زمان این لطفی که خودشون کردن و نظر من اینه که انتخاب کردن، نه اینی که نمیتونن انتخاب کنن. این لطفی که باید خودشون بکنن تا الان که هستیم، دعا کنید که بازم در خونه امام حسین باشیم. من فکر میکنم بیوگرافی الان منه، الانم برای که بدونید شاغلم، سر کار میرم، ولی یه مدال افتخار دارم، اونم اینه که شب که میام خونه عشقم اینه که از این درآمدی که فوق همه چیزی که شما فکر بکنید، شب که میام خونه بگم یا ابا عبدالله موافق نیستم. حالا من که میگم من خودمه، به هیچ کسی هم توهین نمی کنم. با این جمله که شغل باشه هیچ وقت سازگار نبودم. همینطوری که یه امام حسینی که چایی میریزه شغلش نیست، عشقشه. من دیدم با چشم خودم. همینطوری که دیدم یکی که دم در ایستاده داره کفش رو جفت میکنه. آقا مثلا مدیر یه شرکتیه، میبینی دم در ایستاده داره کفش رو جفت میکنه، که این تازه اشتباه نشه، این کار امام صادقه ها. یادش به خیر که رفتیم دم کربلا، ویزامونم دستمون بود، گفتن که شما اجازه ندارید برید. امان از اون زمانی که دل بشکنه، این خیلی برای من مهمه. من اینو تجربه کردم، میدونم شما هم تجربه کردید. همون از اون زمانی که دل بشکن، کربلا ما رو راه ندادن، برگشتیم دوباره مشهد امام رضا. اون وقت من اینجا واسه دلتونو بشکنم، عشق من اینه. یادم یه روز یه تهران یه کاری داشتم، از این خیابون به اون خیابون میرفتم، کارم حل نمیشد. به راننده تاکسی که همراهش بودم خیلی با تشر حرف زدم، گفتم که بابا شما چی کار دارین؟ گفت چی شده؟ به همون زبان مشهدی خودم گفتم ما هر وقت دلمون تنگ میشه میریم تو خیابون امام رضا کاری داریم، میگیم السلام علیک یا علی ابن مسعود. شما کیو دارین؟ شما اینجا دلش شکست. گفت خوش به حالت. اومدم مشهد گفتم امام رضا کربلا نرفتیم، دلت خواست هر آنچه دوست خواهد، این مال همون. گفتم ولی بیا آقا شما آقاین، دل منو نشکنین، اجازه بدید منم بعضی موقع یه چیزی رو کاغذ بنویسم. که اولین شعری که رسمی بود نوشتم این بود که نمیدانم چرا راه هم ندادن، اثر بر ناله و آه هم ندادن. میاد تا اینجا که میگه هر آنچه دوست خواهد آن قشنگ است، وگرنه زندگی غرق به ننگ است. که اون بیتی که همتون بلدید، کوچه بازاریا بلدن، هیاتیا بلدن، همه بلدن. گفتم اگر تضمین این شعر شد که اگر با من نبودش هیچ میلی، چرا ظرف مرا بشکست لیلی.
تو باب امام حسین، تو هر کاری که شما از هر کسی که بری بپرسی، نه تنها مدحی، این نظر منه ها، نه تنها مدحی، برید از مثلا، حالا چون تو شبکه امام حسین آقای عالم هست، مثلا برید از فیلم بردار آقایی که مثلا فیلم برداره که حالا دارن لطف میکنن الان، بپرسید که آخو شما چی شد، یه چی شد، کی مسبب شد شما بیای اینجا کار کنی؟ بگه آقا تو مثلا، چون پایه و اساس این شبکه فقط لطف امام حسین بوده، این رو من در جریانم که ایشالله یه دفعه با خود عوامل صحبت کنن زیباتره، پایه بگه چی شد یه دفعه شما مثلا، آیا کامل مثلا شما فیلم برداری رو بلد بودی، ای کاره بودی؟ این امام حسین علیه السلام بخوان یه دفعه یه مدال افتخار رو به کسی بدن و یه کار رو بکنن، تمام اسبابش رو درست میکنن، چون آینه مسبب الاسباب هن. تو دعای جوشن کبیر که یه توصیهی بکنم، اونم اینه که با این دعای جوشن کبیر که یکی از اسرار است خیلی معنوس باشین، شاید کلمات باشه اما یه حرفای عجیبی داره. تو یکی از فرازها میگه یا مسبب الاسباب، اون برات میچینه، برات میچینه. من یادمه، حالا یک خاطره از خودم بگم براتون، از اینی که میگم مسبب الاسباب. خب من اگر مثال دارم میگم، عشق مدایی رو داشتم، نظر من اینها، ولی اگر مثلا پدرم اون شعر رو به من نمیداد در سن 5 سالگی، من گفتم شاید نمیشد، پس شاید پدرم مسبب بوده. اما اون پیر مردی هم که پای من نشسته بود، با اینه که من به قول یزدی ها، بذار یزدی ها حرف منو میفهمن، توله کرد، یا به قول مشهدی ها قاطی کرد، اگر اون اونجا منو تشویق نمیکرد، شاید من دیگه نبودم، اونم مسبب شد. اگر اون آقای مدایی که من میکروفون دستم داد، اون اگر من رو نمیگفت باریکلا احسن، شاید من اونم مسبب میدونم، اونم مشوقم نبود، شاید نبودم. پس بذارید اینطوری بگم، تو کار امام حسین، نه مدداهی، نه شما تو هر زمینه‌ای که فکر کنید، برای شما پیش اومده، برای هر کدوم از دوستان امام حسین، برو به یک خادم هیئت بگو تو چی شد یه دفعه شدی خادم هیئت، نه اصلا یکم ساده ترش کن، چی شد شما الان شدی رئیس هیئت؟ ببخشید از مادر که به دنیا آمدید شما رئیس هیئت بودی؟ نه، امام حسین انتخابش کرده بود برای این کار، اما همه اسبابی که این پیشرفت کنه، این بیاد بالا، این کاره بشم، اون براش شینده بود. پس این طوری بگم، مسبب رو مسبب الاسباب ساخته. مادرم یادم، من توی یزد، خدا مادر بزرگم رو بیاورزه، پدر بزرگم که زنده است، تو خونه مادر بزرگم نشسته بودم، 4-5 تا پسر خاله هام و دختر خاله هام که حالا همشونم ازدواج کردن، حتی خب سنم هم کم بود، 7-8 ساله بودیم، روزه ای هم بلد نبودم، من چیزی نبود، همجوری که نشسته بودم گفتم بچه ها بیان بشینیم هر روزه ای بخونیم، بچه ها نشستن و دختر ها، مثل بازی که خاله بازی میکنید، ما با نام امام حسین عشق بازی کردیم، حسینیه بازی کردیم، اینجوری اسمشو بذار. دیدم منم شدم مثلا آقای روزخون، چون مثلا صدام خوب بود، دخترایی که بودن اینجوری صورتاشونو گرفتن مثل مادراشون که تو روزه ها دیده بودن، یاد بدید به بچه هاتون این حرفا دروغ نیست. شما برید بگردید یه امام حسینی پیدا نمی کنید که مادرش عاشق امام حسین نبوده. استثناء داریم، معجزه امام حسین هست، اما استثناء، اون شیر مادر خیلی اثر داره. از مادر بچه ها گریه میکردن، حالا ما به شوخی بود داشتیم میخندیم، من هم روزه میخوندم، السلام علیک یا ابا عبدالله، اینا میزدن رو پاهاشون. الان که یادم میاد دلم میخواد یه ذره از اون شور او زمان رو داشته باشم.
بچه ها ما میخند، این بازیمون بود، بازیمون بود. بعد مادر بزرگم یه دفعه یک همسایه که اونم فوت کرده آمدود دم در رو، ما بچه ها تموم شد و رفتیم، آمدود گفت این کی بود امروز میخون؟ گفت چرا؟ گفت عشق ما رو در آورد زبانی ازه، عشق ما رو در آورده بود. این پس باید خودشون بخوان همون جمله که به من گفته بودم، این من تشویق کرده بود. پس هر کی بگه حسین، این هر کی حرف داره ها، اما هر کی خیلی بست داره، خیلی جا میتونی ادامش بدی. هر کی بگه حسین. یکی اومد خدمت امام صادق گفت آقا جون چجوری محبان شما رو بشناسم؟ از کجا بشناسمشون؟ حضرت فرمودن یه راه ساده یادت میدم. وقتی خواستی امام حسینی رو بشناسی که بدونی امام حسینیه، به زبون من دارم میگم ها، روایت اینه اگه خواستی محب ما رو بشناسی، سه مرتبه تو چشماش نگاه کن، بگو یا حسین، یا حسین، یا حسین. اگه دیدی اشکش جاری شد، دلش سوخت، اگه دیدی بی اختیار آه کشیدی، آه میدونید نام الله است، همین آه که میکشن مریضا وقتی آه میکشن و میگه خدا، ارمنیان وقتی آه میکشن میگن خدا، آقا دین نداره میگه آه خدا، تو دلش که بری این آه با کی میخواد بگه؟ با برادرش میخواد بگه؟ با نه، اون آهی که داره میکشه با خداست. آه اگه دیدی این حالا داشت بدون این مهم به منه، تو پرانتز چیزی بگم، شاید یکی باب زده برو بابا این چه حرفیه، هم داریم خودمونی حرف میزنیم، بابا نمازش قضا میشه از این برم میگه عشق امام حسین گریه میکنه، این چجوری با هم دیگه جور در میاد؟ برو آقا این حرفا چیه تو داری میزنی؟ من یه چیزی بهت بگم، کلاس اولیا مثل دبیرستانیا فهم دارن، اما اونم میگه من دارم میرم مدرسه، غیر از اینه؟ اونم میگه من دارم میرم مدرسه. دانشگاهی دکترا که میخواد فوق لیسانس بگیره، اونم داره درس میخونه. تفاوته بین کلاس اولی تا چی؟ اما همشون تو یه خط دارن درس میخونن، میخوان پیشرفت کنن. امام حسینی که سه مرتبه بهش میگی یا حسین، اشکش جاری میشه ها، شاید یه جای کارش هم اشکالی باشه ها، اما هی یا حسین اجازه نمیده، مثل او چراغ قرمز است. یه روز میگه حسین دوست نداره من گناه کنم، چرا گناه کنم؟ امام حسین دوست نداره من نمازم و سر وقت نخونم، نمازش قضا میشه. صبح که بلند میشه، صبح که بلند میشود از خواب بلند میشه، میگه یا ابا آقا ببخش. این پیشرفت میکنه، این مطمئن باش. پس امام حسینی که امام صادق میفرماد فوق لیسانس درسش کی میشه؟ فوق لیسانس درسش میشه حبیب ابن مسعود. نمیشه بشیم چرا؟ درسته حالا یه کمی روحامون ضعیف شده، ولی میرسیم به اون مقام. اینن و حسینا حدیث کسا رو بخونیم چی میگه؟ ولا بحرن یجری ولا فلکن یسری، یکی یکی رو داره میگه، الا خدا میگه خلق نکردم فی محبت ها اولاء الخمسه الذين هم تحت ال... خودمونیش بخوایم معنی کنیم، من خیلی با حدیث کسا معنوسم و خیلی چیزام دیدم، خودمونیشو بخوایم معنی کنیم یه جمله کوتاه میشه. خدا میفرماد
همه اینها رو به عشق اهل بیت آفریدم. پس ملک امام حسین به نظر من تشویق کننده من سیاهیای عزای امام حسین بودن، همون کتیبه‌ای بودن که روش نوشود این حسین کیست که عالم همه دیوانه است. حالا شما، من دارم با شما حرف میزنم، شما میتونی بگی این حرفت اشتباهه، ای کاش میشد، اما من گفتم من عقیدم اینه که مسبب الاسباب برای اینه که یک نمد داهی ها، منظور من همه گود امام حسین عشقه که اون خودش میده. معمولا اگه آدم بخواد حرفی رو بزنه، این طوری انسان رو خدا خلق کرده، با حکایات، با حرفا، با جملات بیشتره. حتی شما قرآن که میخونی خیلی قصه های آموزنده داره. تو باب امام حسین علیه السلام، باب امام حسین علیه السلام همش حکایت، همش معجزه است. یعنی شما وارد شدن به جلسه‌تون حکایت. من یه روز با یکی از رفقام صحبت میکردم، بهش میگفتم که اگه قرار باشه مثلا الان کتابای چاپ شده مثلا به نام کرامات الرضویه، کرامات الحسینیه، کتابایی که در مورد شفا دادن های حضرت ابوالفضل نوشته، من بهش گفتم که اگه قرار باشه مثلا ما بگیم حکایت، هر نفر، هر مستمع امام حسین از ذاکری، هر عاشقی، چای ریزی گریه کنی، هر کدوم رو که بهش بگی شاید 10 کتاب کرامات الرضوی خودش داشته باشه. من خیلی سخته که آدم بخواد اینو بگه. من الان همین الانی که دارم با شما صحبت میکنم، اگر بخوام بگم شاید ساعتها کرامت تو ذهنم باشه، چون اهل بیت خودشون فرمودن در حدیث نورانیت، امیرالمؤمنین به سلمان و فکر میکنم ابوذر و مقداد بودن، حضرت فرمودن که ما رو خدا نپندارید، یه درجه از خدا رو ذات اقدس باری تعالی پایین بیارید، هر چی در مورد ما بگید باز هم به کنه مقام ما نمیرسید. هر چی بگید، هر چی شما بگید باز هم به کنه ما. کرامت هم هر چی بخوایم از کرامت اهل بیت بگیم نمیشه. یعنی الان اگه بخوایم در مورد کرامت صحبت کنیم باید حداقل کل جهان رو جمع کنید، وقت مختص فقط شیعه هام نیست، سنی هام داره کرامت. از کی؟ از امیرالمومنین، از امام حسین. ارمنی ها داره، دیدم اینا رو که دارم میگم، شاید بعضیاتون تصدیق کنید بگید منم دیدم، شاید بعضیاتون تعجب کنید، دیدم که داشتم. من تو شهر اصفهان خب با یکی از مداحی که حق استادی به گردن من داره در باب مداحی، در باب مداحی که خب فلان شعر قشنگه، فلان شعر اشکالی نداره، بازم من باش رفته بودم اصفهان، یه جلسه رفته بودم، حالا دیگه کجا ایناشو بگذاریم که نمیخوایم اسم بریم، ما دم در که خواست بریم تو، حالا همراه این آقا آمده بود، اصلا یادم شب ولادت وفات شهادت حضرت معصومه بود، اینا دم در ما رو راه هم ندادن، اون بنده خدایی که مدعا بود راه دادن، ما که همراه شما بودیم راه مون ندادن. خواستی بریم پیش رحاله، اون بنده خدا خود جمعیت هم زیاد بود، بالاخره گفت بابای رفیق ماست، رفتیم به عرض شما برسونم بالا و رفتیم بز جلو. اون بنده خدا حالا هر جا می رفتیم مثلا 2 ختم داد ما بخونیم، اون شب به ما نداد، دل ما شکست، باز برگشت. این خیلی حرفا دل شکستن، دل دل یه جمله است، براش میشه 1000 ساعت صحبت. گفتیم یا امام حسین، یا امام رضا، ما از شهر شما بودیم شب شهادت، نه چیزی خوندیم نه حرفی زدیم، حالا اومدیم اینجا خودت یک کارو. یه از این قضیه گذشت، از این قضیه گذشت، گذشت چندین سال بعد که من الان اصفهان رو به خاطر روزه های سنتی که داره خیلی دوست دارم،
خاطر اونی که روحای قدیمی هنوز روزهای سنتی هست خیلی دوست دارم، برگشتیم توی روزه خوندیم تموم شد، دیدیم دو نفر اومدن گفتن آقا سلام علیکم. گفتم سلام. گفتم میشه بیان یه مسجدی از همین نزدیکی ها شما بیان بریم اینجا مدده، ما مدامون نیومده گرفتار شدیم. ما هم گفتیم بریم. رفتیم تا در مسجد رسیدیم گفتیم دیدی وقتی تعجب میکنی میگه یا ابوالفضل، یه نکته ظریفت بگیدی برای چی میگن یا ابوالفضل؟ وقتی تعجب میکنی، وقتی یک حالت چیز داری میگی یا ابوالفضل، چون بچه های ما حسین تو کربلا هر وقت بهت زده میشدن میگفتن یا ابوالفضل، اینه میگن یا ابوالفضل. هر جمله جملهش یا سر داره ها، علکی نیست حساب کنی که نه. خلاصش گفتیم یا ابوالفضل، این همون هیئت، همون جلسه است، همون جاست. دو سال گذشته بود، دو سه سال گذشته. رفتم نشستم بالا منبر، گفتم آقا این چراغ خاموش کنیم، چراغ روشن کنیم. گفتم بسم الله الرحمن الرحیم و این است، همین جمله رو گفتم و گفتم و این است عنایت آقا و مولایم علی ابن موسی رضا و جدش حسین. آقای من همون کسی هم که دو سال قبل رام ندادید تو هیئت. یه دفعه برمو که الان نام از رفقای خودم شدن ها، میخوام مطلب رو بهت بگم. آی جوونی که نشستی پای این برنامه، آی پیر غلامی که مشوق من بودی، نشستی هر کی نشستی، فاصله رسیدن به امام حسین یه قدم. فاصله رسیدن یه قدم. اونی که وقتی دلت شکست، دل به کسی نبندی جز اهل بیت، جز امام حسین. السلام على المحامي بلا معين، السلام على الشيب الخضير، السلام على الخد الثريب، السلام على البدن السليم. يا فکر نکن فقط اگه مداح باشی امام حسین نگات میکنه. نه ببین امام حسین چی دوست داره. یک کفچوف کنی تو تهران بود، اینو بگم، اینا سال حرفمه که بدونی میخوام بگم، کفچوف کنی بود تو یک تهران، این پیر من کارش کفچوف کردن بود. یه روزی یه جوون مریض شد، یه جوونی اومد سر جاش، این جوون تازه هم ازدواج کرده بود، بچه دار نمیشد، مداح نبوده ها، به برگرد مداح نبوده، رئیس هیئت نبوده، کفچوفکن بوده، کفچوفکن هیئت ها، کفچوفکنی میدونی کار کی بوده؟ کار امام صادق. وقتی اومدن دعوتشون که گفتن آقا ما یه روزه داریم برای جد شما، شما میان؟ گفتن بله. وقتی اومد جلسه تموم شد، روزه چند روز بود تموم شد، اومد خدمت امام صادق، حضرت فرمودن که خسته ای؟ گفتش که آقا چند روز برای جد شما روزه داشتیم. گفت روزه جد ما حسین خستگی نداره، رحمته. بعد فرمود آقا من یه گله ای دارم، چرا شما نیومدید؟ گفتم من اومدم. آقا شما اومدین؟ گفت بله من اومدم. کی اومدین؟ فهمدن اون مرد عربی که چهره رو بسته بود دم در، کفشا رو جفت میکرد، من امام صادق بودم. گفت آها شما جاتون صدر مجلسه، کی داره این حرفو میزنه؟ رئیس مذهب ما. گفت آقا جاتون صدر ما. گفت نه. بعد فهمدن نه، صدر مجلس جای مادرم حضرت زهرا است. مقام کفجفت کنی ببین، پس دنبالی نباش، دنبالی باش که امام حسین رو
این جوونی که بچه دانم شد دو سه شب رفته بود کفشا رو جفت داد، گفته بود امام حسین بچه میخوام بچه میخوام، امام حسین بهش بچه داده بود. فردای امروز بعد اون پیرمرده گفته بود آقا بذار من باشم، پیرمرده کارش خود گفته بود برو آقا، من یه عمر یه زندگیم با همین کفش جفت کردن امام حسین دارم میگردونم. خیلی ها به من میگن آقا من میخوام مداشم. من بهشون یه جواب دادم، به همشون گفتم من نمیگم تو مداح نشو، من دارم میگم برو وظیفتو بشناس. یه زمانی از تو بر میاد بری بالای یه نردبون یه کتیبه بره امام حسین بزنی، اونم تازه با اخلاص میزنی، ولی اون مدایی که داره بالا من برمیخونه معلوم نیست فقط همش اخلاص باشه. پس وظیفتو بشناس، دل از امام حسین نکن، دل از امام حسین نکن. قدر قدیمیارم خیلی بدونی. امیرالمومنین الان که اینجا نشستم و یه پیر غلام امام حسین که الان خدا ایشالله نگهش داره حق اخلاق من امام حسین رو بهم یاد داد، بهم گفت آقا، گفت بله، گفت با بزرگترا رفیق باش، با این پیر مردا. من الان 99% دوستام پیر مرد، بله تجربه دارم. اینا امیرالمومنین فرمودها فکر میکنم در نهج البلاغه فرمودن با پیران قومتون رفیق باشین، چون اونا یه تجربه هایی دارن که تو نداری، تو باید بری، اونا رفتن بدون قیمت دستت میاد، پس برو دنبالش، برو دنبال. من خودم خیلی به روزهای قدیمی علاقه دارم. منی که میخوام مدحی بخونم، روزهی بخونم، این مال همه است. روزهی بخونم، کاری بکنم، حرفی بزنم، جملهی بگم که امام حسین پسند باشه. من با سبکای البته خودم ما بین این دوتا سعی کردم که باشم. حالا تو فاز مدحی داریم حرف میزنیم، من در قصدم این بوده که یه طوری این دوتا رو پیوند بدم. یعنی ما نه اونقدر باید قدیمی باشیم که جوانای ما خسته بشن، نه اینقدر که حالا باید قبول کنیم در شأن امام حسین مثلا بعضی شعرها نیست، واقعا نیست. چرا آدم بیاد کلاشو قاضی نکنه بگه؟ باید همیشه یه چیزی تو ذهنتون باشه ها، همیشه این تو ذهنتون باشه، این تو ذهنتون باشه. آیا این در همه کارهاست؟ آیا این کاری که من میکنم امام حسین دوست داره؟ آیا این حرف من تو هیئت بزنم امام حسین دوست داره؟ اگه دیدی دوست داره بگو، دیدی اگه میدی نکن. من فلان شعر رو جلوی مثلا فلان مرجع تقلید میخونم، اینه مطلب، اینه. ولی
تو روزه های قدیمی نظر منه، برین جوانا تو روزه های قدیمی یک نفس های کشیده شده از قدیم که اینها هنوز هست، اینو بهش خیلی خیلی قصد داشته باشید. با این پیر غلامای امام حسین بگردید، اینها تجربه های عجیبی دارن. بیام یه قدم بریم بالاتر. آقا امیرالمومنین فرمود آقا جان یا الله خدا رو کریم تری منکر بشید، خدایا عذابم کنید دوست دارم، بهش منو ببرید دوست دارم، تو جهنمم باشم نام تو رو ببرید. ببینید دیگه دعا کمیل خوندین دیگه، حالا من عربیش تو ذهنم نیست که بخوام براتون بگم. عذابم کنید دوست دارم. نین ما یکم بیایم، اگه عقیدت این امام حسینی هست، اگه عقیدت اینه که کسی به نام زهرای مرزی هست، یکی به نام امیرالمومنین هست، حالا چون باب محرمه، باب اینه که ایام حسینه، داریم حرف میزنیم، اگه عقیدت اینه که امام حسین هست، بیا یکم پرواز کنی. اصحاب امام حسین چرا شدن اصحاب امام حسین؟ دنبال این بودن که بهش برن یا شب اول قبرشون امام حسین بیا؟ خیلی سختم این جمله رو بگم، اما مقتل ها شب عاشورا که شد، امام حسین علیه السلام خیلی ها بودن از مکه به عنوان طمعی که امام حسین میاد خلیفه میشه در شهر کوفه اومدن همراه هستن. وقتی رسیدن به کربلا دیدن نه بابا این زمینیه که بلا داره. امام حسین شب عاشورا فرمودن من بیعت از همه برداشتم، هر کی میخواد بره بره، این امتحانیه ها، هر کی میخواد بره بره، من فردا تو این زمین سر از بدنم جدا میکنم. اون نور که بود، الان مشعلی بود، هر چی بود، حضرت فرمودن خاموش کنین، هر کی میخواد بره بره، هر کی میخواد بره بره. حضرت سکینه خودشون میفرمان اون دل شب بیدم یکی یکی دوتا دوتا صدای پای اسب داره میاد رفتن. اینا برای چی اومده بوده؟ اینا به طمع اومده. حضرت میفرمان وقتی دوباره اون مشعلا روشن کردن یه عده قلیلی بودن، کسی نبود دور امام حسین، یه عده بودن. کیا بودن؟ ابوالفضل کی بود؟ کسی مثل حبیب ابن مزام. حالا برید که مقاتل رو بخونید، هست مقاتلی که ساده است میتونید بخونید، برید بگیرید کتاب های هست و بازار، چه حرف ها زدن. حسین جا اگه چندین بار صد بار خدا به ما جون بده باز در راه تو شهید بشیم، باز بیفتیم زخم برداریم، باز هم میگیم حسین. اینا برای شب اول قبل میخواستن، اینا برای بهش بود. خوب حرف من، اینا چی بود؟ اینا میگفتن حسین دنیای ما تو هستی، آخرت ما تو هستی، بهشت ما. خدا اینطوری خواست، کسی که امام حسین رو شناخت خدا رو میشناسه. کسی که امام حسین رو شناخت خدا رو شناخته. حسین جان بعد این عشقه داشته باشین. حالا چون این جمله روزه رو گفتن، امام حسین علیه السلام فرمودن که بیاین ای اصحاب من، دو انگوششون رو گرفتن گفتن بیاین از لای این دوتا انگشت جایگاهتون رو در بهشت ببین. آیا اینا به فکر شب اول قبل؟ نه، اما امام حسین. پس من میخوام یه چیزی بالاتر، یه جمله تو عشق امام حسین بالاتر بگیم، اونم اینه، اونم این جمله است که برای امام حسین به خاطر خود امام حسین کار کن. مطمئن باش که امام حسینی که
عالم مدیون یه قطره خون گلوی علی اصغرشن که امام صادق فرمود اگر کاری براتون مهم پیش اومد دستتون رو بیارید بگید الهی، بیارید بالا بگید الهی به دم المظلوم، خدایا به خون گلوی مظلوم، مطمئن باشید شما رو نه تو دنیا نه تو عقباباتون نمیذاره. تو این عالم سیم هر کسی رو به یکی وصل کردن، یکی سر و جونش فدای حضرت ابوالفضل، سلام خدا بر ابوالفضل، یکی سر و جانش و هستیش وجودش مال حضرت روحی هست، یکی آقا امیرالمومنین عشقش با میشه، یکی امام حسین. این چجوریه؟ چجوری میشه یکی به حضرت ابوالفضل علاقه داره یکی به امام حسین علاقه داره؟ این اون حال درونی توست، اون لطفی خفی که اون آقا به من و تو کرده. من با افتخار میگم پستم اما اگر این عزت و عنوان دارم، همه را از کرم شاه خراسان. من هر چی دارم از امام رضا دارم، عشقم امام رضاست. خدا میدونه اگه یه روز چشمم به گنبد طلا، اگه یه روز نرم بگم یا امام رضا، و روز روز مرگم، چون گریه کردن برای امام حسین رو از امام رضا یاد گرفتم. وقتی شنیدم فرمود یبن الشبیب اگه ما رو دوست داری بر جدم حسین گریه، چون حاجت گرفتن از ابوالفضل تو حرم امام رضا یاد گرفتم. وقتی رفتم گفتم یا امام رضا به حق ابوالفضل، من امام رضاییم. یه شعری یه روزی تو حرم نشسته بودم برای امام رضا می نوشتم که مطلعش اینه: نای دلم بدون تو پر از نوا نمی شود، درد مریض عشق تو بی تو دوا نمی شود، کسی که دل داده به تو اگر به عرش هم رسد، باز فقیر تو بود از تو جدا نمی شود، چیست مگر آب بقا که خضر در پیش دود، کسی که شد غلام تو دیگر فنا نمی شود. یا الله، الهی آمین، یا امام رضا، الهی آمین اگر از لب تو نشنود خدا، دعای صد کلیم هم یقین دعا نمی شود. همه رو گفتم برای این محب به اهل بیتم و داد زنم به عشق تو، هیچ کسی برای من امام رضا نمی شود. شما می دونید امام رضا، حالا من که امام رضایی هم می کنم از امام رضا بگم، شما می دونید امام رضا بودن که روزه های هر روزه‌ای که تو ایران گرفته میشه، برید از بپرسید، من دیدم ها، اینایی که روزه های خیلی عجیبی دارن یه سیم ارتباطی به امام رضا دارن. شما میدونین امام رضا کسی بود که این رسم روزه گرفتن ها رو به ما یاد داد. اول محرم که میشد با دست خودشون کتیبه وصل میکردن، یه پارچه‌ای میکشیدن میگفتن زنهایی ور بشینن، مردهایی ور بشینن، روزه خون دعوت میکردن. شما میدونید ایران روزه هایی که برای امام حسین میخونن، مدیون آقا علی بن موسی رضاست. امتحان کردم، میان خدمت امام حسین میگن آقا کمک کنید برای روزه جدم، همه چیشون درست میشه. این لطف آقا و مولای علی بن موسی رضاست. و توصیه میکنم که اگر میخواید فرهنگ امام حسینی رو تو دلتون، تو وجودتون، تو اندیشتون به وجود بیاد، هر جا هستید با امام رضا مأنوس بشید. آخر کلام، نمیدونم حرفی رو جا انداختم، چیزی رو نگفتم، گزافه گویی کردم، حرفی زدم به مذاق بزرگترها خوش نیامد، چیزی گفتم یا نگفتم، اما یه جمله بگم. اگر من بخوام بگم رمز موفقیت کسی چیه، میگم توسل، توکل، تعقل. توکل داشته باشی، توسل به اهل بیت رو داشته باشی. و اینم بگم آخر کار که خیلی مهمه، شاید همه اینا که برای امام حسین گفتیم، همه گریه کردن و همه این عزاداری و همه این کارا برای اینه. یه شخصی تو حرم امام رضا علیه السلام 40 شب تو حرم امام رضا علیه السلام
گریه، زاری، آه، ناله که آقا من چی کار کنم که شما خوشحال بشین. شب چهلو میبینه یک کسی دست میذاره رو شانش بدونه که خبر داشته، میگه من یه پیغامی از طرف حضرت دارم برات، اون شخص رو من میشناسم، مثل رفیق صمیمی و مورد، مثل چشمام قبولش دارم که دارم میگم این حرف رو، ولی نمیزدم. شاید بگم اگه اون اتفاقی که برای اون افتاده، میگم اتفاقی که برای خودم افتاده اینقدر قبولش دارم. گوه یه شخصی دست گذاشت بالا شونه و این جمله رو گفت: آقا امامزا پیغام فرستادن که من به تو بگم اگر میخوای ما رو خوشحال کنی زیاد دعا کن برای فرج پسرم مهدی فاطمه. صلی الله علیک یا ابا عبدالله الحسین. میگن هر کس سه مرتبه این جمله رو بگه زائر امام حسین میشه. خیلی حرف زدم، عفو کنید، بزرگواری کنید، منو ببخشید. گفتم من هم مثل شما یه آدم گناهکاریم، من هم مثل شما خیلی گناهکارم، پرونده اعمالم سیاهه، اما امیدم امام حسینه و میگم صلی الله علیه. هر کس مرتبه بگه زائر امام حسین میشه ها. هر جا هستید روتونو به کربلا کنید. هر کس این کارو کرد، من دعاگوش تو حرم حضرت رضا علیه السلام است. بیا اصلا یه قراری بذاریم با هم دیگه، قرارمونم این باشه که شما بعد از این، من هر جلسه که میرم با اون مستمعای اون جلسه این قرار میذارم، هی همین کشکول گداییمون رو پرش میکنیم، هی زیاد دارن میشن. من بهشون میگم آقا من حرم حضرت رضا میرم به زیارت، بیام یه کار بکنیم، من هر وقت میرم حرم حضرت رضا علیه السلام به نیابت شما دعا کنم و سلام شما رو به حضرت بدم، به یه شرط، اونم اینه که شما سه مرتبه بعد از هر نمازتون بگید اللهم عجل لولی کل فرج. آخر این دلگفته هامون باشه سه مرتبه بگیم رو به کربلای حسین کنید، کربلایی که این روزها دل حضرت زینب پر میزنه، کربلایی که خون کرده دل امام حسین رو، خون کرده دل حضرت زهرا رو. هنوز صدای غریب مادر حسین میاد. چشماتو ببند، خودتو روبروی ذریح شش گوشه امام حسین ببین و بگو صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله. یا من جهلت العدل والصدق این قم واتجه بالقلب نحو الحسين ثم القم رأسه بسيف الهوى من بعد أن تلطم بوء في اليدين